آقا خیلی ممنون، خیلی ممنون. بفرمایید بفرمایید بفرمایید. تشکر میکنم. بانام و یاد خدا، عرض سلام و ادب و احترام خدمت شما عزیزان همراه. با سه شرکت کننده عزیز در خدمت شما هستیم که ازشان خواهشمندم خودشان معرفی کنند. با سلام قدرت غزنویان. با سلام صفدر صفاریان. به به، شما از کدام سلسله اید؟ با سلام مسعود معاصر. عجب، دستا روی زنگ. و اما سوال، به بیان سرگذشت پیشینیان چه میگویند؟ رویدادهای گذشته؟ وقایع قدیمی؟ حوادث سابق؟ نه خیلی دوستان، همه چیزایی که الان گفتید خلاصه میشه در جواب مد نظر ما که تک واژه‌ای. راهنمایی میکنم، از آن درس میگیریم. معتاد، باید از تو درس گرفت که نماد جهل و نادانی و بیسوادی هستی. گوش کنید، مقلد به کی میگن؟ کسی که تقلید میکنه. آفرین. مؤلف به کی میگن؟ کسی که تألیف میکنه. درود بر شما، با همین فرمان میریم جلو. مدرس به کی میگن؟ کسی که تدریس میکنه. تمام شد، پس کار سختی نیست. جواب رو بگین و خلاص. مورخ به کی میگن؟ کسی که تخریب میکنه. کسی که تسخیر میکنه. کسی که خر میخ میکنه. منظور نعلشه. آخرش من نفهمیدم، تو منطقه شما خر میخ میکنن یا نعل میکنن؟ اطلاعی ندارم. خب ببند دهنته. آقا اصلا فراموش کنید. فروشگاه که رفتید خرید بکنید. بله بله. کالایی رو که میخرید مهمترین چیزی که بهش توجه میکنید چیه؟ سیب سلامت. قیمت. اسم شرکت سازندش. عزیزان اینا مهم هستن، ولی از همه مهمتر یه چیز دیگه است. دنبال یه چیز دیگه ای میگردین، اون چیه؟ فاکتور، که ببینیم با قیمت رو جنسا همخوانی داره یا نه. جواب ما با ت شروع میشه. ته فاکتور، در صورت نبودن فاکتور. تو چرا گیر دادی به فاکتور؟ گیر نده آقا. راهنمایی میکنم، شما برای اطمینان از تازگی یا قدیمی بودن کالا به چی اون دقت میکنید؟ به خاکی که نشسته رو جنس. باشه، فرض کنید صاحب مغازه خیلی آدم تمیزیه، تمام خاکه رو هم برداشته. چون متوجه نمیشیم از این جوجه ها خرید نمیکنیم. آی خدا لعنت کنه هر چی آدم کشفهمه. آقا راهنمایی میکنم، شما وقتی از یه نفر میپرسید امروز چندم برجه یا چند شنبه است، دنبال چه هستید؟ دنبال طلبمان. یه جوری حالیش میکنیم که پول مانو پس بده. گفتم اولش با ته شروع میشه. ته برج. ته برج کی میرسه یارانه بگیریم؟ جان عزیزتان، شما کتاب خواندین؟ بله بله، خیلی زیاد. کور بشه هر کی دروغ میگه. خب کتاب‌های معروفی هستن که حوادث و وقایع و رویدادهای گذشتگان و پیشینیان رو نقل می‌کنن، مثل بیهقی. آفرین. مثل طبری. احسن. مثل بلعمی. روسفیدم کردی. چه بلعمی؟ طبع بلعمی، که طبعی سرد و تره، که در واقع طبع بلعمی جز اخلاط چارگان است. بلعمی، صفراوی، سوداوی، دموی. خاک تو سرتان میکنن که تو چشای من نگاه میکنین و هرچه چرت و پرت تحویل این مسابقه میدین. اون بلغمیه نه بلعمی. تاریخ باید اسم شما سه نفر در خودش غرق بکنه. تنفس. با درود مجدد برمیگردیم به مسابقه. و اما سوال، دستا روی زنگ. یواش برادرم، تو این مامر بگرین برگردی سر جاتون. آقا او زنگه یانگو. تمام شد. یه جوری اشاره به این زنگ میکنن انگار که مثلا الان جواب خیلی هم خوب بلدن. آقا این سوال زاره شاخه ای از علم اقتصاد که به تجزیه و تحلیل بازار و رفتار مصرف کنندگان میپردازن، نامش چیست؟
شاخه یا همون راسته حجاب و دوله، صنف لوازم خانگی فروشا. سرای مشیر خلوت، صنف چمدان، کیف، کوله پشت فروشی. راسته یا همون شاخه چارسوخ، آجیل فروشا. الان اینایی که فرمودین اینا چه بودن؟ راسته های بازار تهران یا همون شاخه که شما فرمایش کردی؟ آقا جان من گفتم شاخه از علم اقتصاد که به مطالعه و تجزیه و تحلیل بازار میپردازد، نگفتم مثل جی پی اس بری خیابانا و کوچه های بازار رو معرفی کنید. راهنمایی میکنم. این دست و پنجه بنده فرض کنین درخت است، با چند شاخه از اقتصادهای مختلف. شاخه اول اقتصاد زیرزمینی یا همان قاچاق، شاخه دوم اقتصاد عمومی، اقتصاد شهری و اقتصاد توسعه. میمانه یه اقتصاد که جواب مد نظر ماست، اقتصاد انگوش کوچیکه یا زرشک. میری برنج بخری میگن زرشک، میری روغن بخری میگن زرشک، میری گوشت بخری میگن زرشک. بس آقا دیگه ببند، بس کنید این نقد بی‌رحمانه ره. اقتصاد مورد نظر ما دقیقا مقابل اقتصاد کلانه، اقتصاد کوچک. آفرین آفرین، داری نزدیک میشه. اقتصاد جزئی. خب خیلی خوبه، از جزئی کوچیکتر میشه. اقتصاد اقده. یاله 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 یاله. اقتصاد اقده داریم؟ خجالتی بکشید، او اقتصاد اقده به درد خودت مخوره. فرض کنی یه بچه ای، راهنمایی میکنم، یه بچه یه شیشه یه میشکنه. خب شیشه چه میشه؟ شی شی شیشه شکست. شی شی شیشه شکست. شی شی شیشه شکست. خجالت بکشید، آمدین شهر بازی؟ جواب سوال منه بدین. میگیم اون بچه بی تربیت بی ریشه شیشه شکسته. آها، بعد اقتصاد ما اسمش چه میشه؟ اقتصاد بی ریشه. بی ریشه منم که حیا ندارم، زن و بچه رو تنها میذارم میام توی مسابقه با شما کل کل میکنم. جواب خورده، اقتصاد خورد. وای چه آسان بود، مثل پول خورد، مثل اعصاب خورد. آفرین. مثل سبزی خوردن. آقا یه چیز دیگه است. خدا چرا من آف نمکنی؟ همه جا درد و عذابه، اما پی علم و هنر و دانش و فن اند ثوابه. اون وچه که با پول و زر و پارتی بگیری، بچیز خیالی که همه کس و حبابه. مدرک عالی بینش که نباشه، همه کار تو خرابه. گر تا ته دنیا برسه علم و سوادت، چون پای عمل نیست همه نقش برابه. نقش برابه، نقش برابه، نقش برابه، نقش برابه. یک لحظه تو فکر کن، همش حرف حسابه.